اومدین به قسمت جدید افسانه‌های بیدل. امروز میخوایم در مورد داستان بیماری و معلولیت باهاتون صحبت کنیم توی دنیای جادوگری. این داستانو محمد حسین مدرسینا ترجمه کرده، لینکش هم پایین هست. ولی حالا با صدای مرزی هم میشنویم. امروز با میلاد و مرزیه دوباره در خدمتتون هستیم. سلام بچه‌ها. سلام، منم مرزیم و خوشحالم که با یک ویدیو دیگه از مجموعه افسانه‌های بیدل با شما. سلام، منم میلادم و خوش اومدید به یه اپیزود جدید از افسانه‌های بیدل. خب پس بریم داستان بیماری و معلولیت رو گوش کنیم، برگردیم در موردش صحبت کنیم. در همان ابتدای خلق دنیای هری پاتر مدت زیادی به مقوله بیماری و معلولیت فکر کردم. آیا جادوگران سرما می‌خورند؟ آیا می‌توانستند بیماری‌هایی را که ماگل‌ها از درمانشان عاجزند درمان کنند؟ آیا جادوگر معلول هم وجود دارد؟ درمان جادویی حد و مرزی داشت یا می‌توانست هر چیزی را درمان کند؟ پاسخ بعضی از این پرسش‌ها به دل داستان راه پیدا کرد، چرا که مضمون مرگ در تمام کتاب‌های هری پاتر جریان دارد. بعد از اینکه تعیین کردم که جادو امکان زنده کردن مردگان را ندارد، حتی سنگ رستاخیز هم به واقع مردگان را زنده نمی کند، باید تصمیم می گرفتم که چه عواملی ممکن است باعث مرگ یک جادوگر شود. به چه بیماری هایی ممکن بود مبتلا شود، چه جراحاتی ممکن بود به او وارد شود و اینکه از دو مورد آخر کدام یک قابل درمان هستند. در نهایت تصمیم من بران شد که جادوگران می توانند نوع معمولی را درمان کنند یا در برابر آن مسئولیت داشته باشند، اما نوع جادویی را نه. بنابراین یک جادوگر می تواند به هر بیماری ماگلی مبتلا شود، اما همه آنها را می تواند کاملا درمان کند. ضمناً از نیش عقرب که گاهی باعث مرگ ماگل ها می شود، به راحتی می تواند جان سالم به در ببرد. اما ممکن است در اثر نیش تنتاکیولای سمی جانش را از دست بدهد. به همین ترتیب شکستگی استخوان در اثر اتفاقات جادویی مثل سقوط از ارتفاع یا درگیری فیزیکی با جادو قابل ترمیم است، اما عواقب جادوی بد عمل کرده یا طلسم ها ممکن است خطرناک، دائمی یا مرگبار باشد. به همین دلیل است که گیلدروی لاکهارت پس از اینکه قربانی افسون حافظه ناقص خود شد، دچار فراموشی دائم شد. به همین دلیل است که آقا و خانم لانگباتم بیچاره در اثر شکنجه جادویی برای همیشه سلامتشان را از دست دادند. به همین خاطر است که مودی خلچشم بعد از اینکه چشم و پایش در نبرد جادویی دچار آسیب‌های جبران ناپذیری شد، ناچار شد از پای چوبی و چشم جادویی استفاده کند. پاندورا، مادر لونا لاوگود، وقتی یکی از وردهای آزمایشیش غلط از آب درآمد، جانش را از دست داد و بیل ویزلی پس از روبرو شدن با فنریر گریبک دچار زخم‌های دائمی شد. بنابراین درست است که جادوگران در مواجهه با سرماخوردگی و انواع آسیب‌های جدی نسبت به بقیه ما امتیاز رشک برانگیزی دارند، اما در عوض باید با مشکلاتی دست و پنجه نرم کنند که ما هیچ وقت با آنها روبرو نمی‌شویم. نه تنها دنیای ماگل‌ها از خطراتی نظیر تله شیطان یا اسکروت ته انفجاری در امان است، بلکه قانون رازداری نیز مانع تماس ما با بیماران ناقل آبله اژدها که همانطور که از اسمش تلویحاً پیداست، در ابتدا کسانی که در نزدیکی اژدهای زهردندان پرویی کار می‌کردند به آن مبتلا شدند و یا اسپاتر گرویت می‌شود. درد و رنج لیموس روپین اشاره آگاهانه به بیماری‌های همچون ایدز است که از طریق خون انسان منتقل می‌شوند و انگ اجتماعی به بیمار را در پی دارند. معجونی که اسنیپ برای ریموس تهیه می‌کرد مشابه داروهای ضد ویروس پسگرد مانع اوجگیری بیماری او می‌شد. احساس انزوایی که با کنترل بیماری مزمن به اکثر بیماران دست می‌دهد بخش مهمی از شخصیت لوپین بود. در عین حال مودی خلچشم سرسخت‌ترین کاراگاه وزارتخانه و مردی است که با وجود معلولیت‌های جدیش بسیار قدرتمند بود. خب قبلا ما توی پادکست لوموس یه جورایی در مورد این قضیه سوالاتی
بین خودمون مطرح کرده بودیم، یه حرفایی در موردش زده بودیم که جادوگرا بیماری‌های ما رو میگیرن نمیگیرن، چیه اتفاقاتی براشون میفته، که اینجا تقریبا میشه گفت که جواب سوالامون رو گرفتیم که بله اونا بیماری‌های ما رو میگیرن ولی اتفاق خاصی از بیماری‌های ما برای اونا نمیفته، ولی برای بیماری خودشون اتفاقاتی میفته و بالعکس از بیماری‌های اونا اتفاقی برای ما نمیفته. واضح بود؟ آره. آره واضح بود کامل. من حقیقت اوایل خیلی این نکته باسم جالب بودش که اصلا خب جادوگرها با یک قابلیت ذاتی به وجود میان، یعنی به دنیا میان دیگه. یعنی جادوگر شدن اکتسابی نیستش، مادرزاد هست، یعنی زادی هست، شما با اون قابلیت به وجود میای. و همیشه دوست داشتم باسم سوال بودش که آیا این قابلیت باعث افزایش عمر و یا اصلا قابلیت‌های خاص دیگری در این گونه از انسان‌ها میشه یا نمیشه، که خب حالا توی این داستانه که خانم رولینگ اومده خودش هم مثل این که همچین چیزهایی تو ذهنش داشته که بخواد در موردشون صحبت کنه و بخواد یک همچین داستانکی رو بنویسه. و خب همونجور که امید توضیح داد اونا هم بیماری های ما رو میگیرن ولی از نوع جادوییشو گویا میگیرن، مثل آبله. و حالا نمیدونم که این همه‌گیری اخیر هم اینا گرفتن یا نگرفتن، داستانکی در مورد این هنوز بیرون نیومده. اگه گرفته باشن هم درمان شدن دیگه، چون مثالای شبیه سرماخوردگی داشت، بیمارای خودشون زمین گیرشون میکنه. خب با یه سری بیماری هم حالا تو این داستان آشنا میشیم، اسمشون حالا میاره که قبلا هم تو کتابا شنیدیم و از یه سری از کاراکترها نام میبره که بیماریایی گرفتن یا آسیبای فیزیکی گرفتن که هیچ وقت خوب نشدن، مثل گیلدروی لاکارت که اون اتفاقی که براش افتاد دائمی بود، یا آقا خانم لانگباتم یا خود مودی. اینا با جادو نتونستن قضیه رو حل و فصل کنن دیگه، یه اتفاقی براشون افتاد و تا آخر عمرشون همراهشون هست، مثل خیلی از بیماری‌هایی که ما گلا داریم. یه نکته جالبی که همین داستان بهش اشاره میکنه در مورد این که حالا توی داستان هست و توی متن کتاب هم هست دیگه، در مورد اتفاقی که بر خانواده لانگباتم میفته. این نکته هست که نشون میده که طلسم شکنجهگر که جزو طلسم‌های نابخشودنیه جسم رو شکنجه نمیده، صرفاً داره اختلالات مغزی ایجاد میکنه. برای همین همونها هیچ وقت درمان نمیشن. یعنی اینم یه نکته، این نیست که تو بگیری یکی و زیر بار کتک داری مغزش رو آزار میدی، شکنجه میدی. به خاطر همین هم فکر میکنم اونها هیچ وقت درمان نمیشن. دقیقاً این طلسم کرشیس یا همون شکنجهگر طلسمی هستش که از درون جادوگر رو یا فرد رو فرقی نمیکنه، حالا چه جادوگر باشه چه مایل، از درون فرد رو شکنجه میده. چون حالا ما میبینیم اون توی همون کلاس هم که مودی داره اون جونور، اون فکر میکنم عنکبوت بودش، شکنجه میده، آثاری از زخم، درد، کبودی و غیره روی بدن اون جانور پدیدار نمیشه و مشخصا این داره از درون یک عذابی رو متحمل میشه که خیلی فرایند بدتر و دردناکتری هستش حقیقت دیگه. بخش دیگه هم داستان این شباهت های یعنی تمثیل های حالا اجتماعی تری که داره، مثل این قضیه درد و رنج لوپین که به خودش مستقیم اشاره کرده به بیماری مثل ایدز اشاره داره، یا بله. مشکلات مودی یه جور در واقع فرد معلولیه که در عین معلولیت قدرت خیلی بالایی داره که همه میخوان به قدرت اون اتکا کنن از نظر توانایی‌های کارآگاهیش.
خیلی جالبه. حالا مثلا اون در مورد لوپین که تو لوموس هم زیاد حرف زدیم، اون احساس انزوا و تبعیض اجتماعی که تحمل میکنه، اونجا هم گفتیم مثل خیلی از اقلیت ها میمونه که خب بیماره ایدز هم میدونیم که چجوری باشون برخورد میشه دیگه بعضی وقتا توی جامعه. و باز دوباره حالا عمیق‌تر هم شده، اون دارویی که اسنیپ بهش میداده رو مثل یه داروی ضد ویروس نام میبره، خیلی حساب شده و کامل واقعا به اجزای این قضیه پرداخته. ما درمان ها رو هم چندین بار توی کتاب میبینیم دیگه. هر وقت که اینها یه طوریشون میشه میرن درمونگاه مدرسه، ما به یک شکلی از درمان روبرو میشیم و این درمان ها گویا خیلی هم سریع نیستن، کاربردی هستن ولی مثلا دیگه چشم به هم زدن نیستن که تو مثلا با زخم بری خوب شی برگردی. یه مقداری زمان برن. اینم یه نکته اپسون کاری که لاکارت با دست هری میکنه که از 0 تا 100 بعد استخوناش دوباره در بیاد. یعنی درمان ها هم احتمالاً دردناکن، طول میکشن، یه شکل طبیعی دارن. آره، یا مثل اون پتریفای شدن توی داستان تالار اسرار که کلی زمان برد تا اونا به حالت عادیشون برگردن دیگه. مثل خود هرماینی. بله آره یعنی کشکی نیستش، چون دنیای داروه. جادوگری اینجوری نیستش که یه ورد بخونه بگه تموم شد. اتفاقا یا بگو شما. یا اگه به خاطر داشته باشید آقای ویزلی هم همین بود دیگه. ما هم توی فیلم دیدیمش، هم توی بیمارستان دیدیمش، توی کتاب. یعنی اینم هست دیگه، اون هم درمانش طول میکشه. آره. البته اون هم چیزی که باهاش آسیب دیده یک موجود جادویی قدرتمنده دیگه. الان که جانور شگفت انگیز منتشر شده میدونیم که مار نیست. یعنی این هم یه نکته‌ایه. آره. حالا اتفاقا من خوشحالم که خانم رولینگ این کار رو به این شکل انجام داده. یعنی اینکه اینجوری نیستش که شما یک بیماری رو مبتلا بشی تو دنیای جادوگری و حالا مثلا یه معجونی این وسط بخوری یا 1 2 3 بشه این روز اولت و دوره درمانت یک فرایندی رو باید طی کنه. چرا که 2 تا معقوله داره از نظر من ها. یکی این که داره اون مهم بودن پزشکی و کادر درمان رو توی هر جامعه به تصویر میکشه، یعنی داره گوش زد میکنه. 2 این که داره میگه که آقا توی هر جامعه‌ای، توی هر دنیایی، حتی تو دنیای تخیلی هم، تو دنیای فانتزی هم، بیماری چیز خطرناکیه و بهتری که آدم ها مراقب سلامتی خودشون باشن. حالا همون نمونهش همون کاریه که مثلا لاکارت با دست هری کرد و یعنی داره میگه آقا این اصلا خودش داره کنایه میزنه که آقا شما یه وقتی یک همچین بیماری براتون به وجود اومده بریم پیش متخصص دیگه، پیش دکتر علفی و چه میدونم دعانویس و غیره و ذالک نرین دیگه، برین پیش مثلا دستتون شکسته برین پیش ارتوپد دستتون رو اوکی کنه براتون. با خوردن مثلا چه میدونم روغن بنفشه و این چیزا حالتون خوب نمیشه. اینم به هر حال واسه من جالب بودش و خوشحالم که اصلا یک همچین فرایندی رو داره دوره درمان توی دنیای جادوگری هم. دنیای جادوگری اون قرنس پرفکت باشه، بی نقص باشه، مثل همه اجزای دیگهش که شباهتایی به دنیای واقعی داره، حتی توی موضوعات پیچیده‌ای مثل بیماری هم نقص خودشو داره. مثلا اگه اسمشو بذاریم نقص، اصلا اینکه خود هری از آغاز با یک زخم دیده میشه، زخمی که درمان نشده، خودش تاکید بر این داره که قرار نیست همه چیز 100% خوب باشه، بی نقص باشه. ما داریم قهرمان کتاب رو از ابتدا با یک زخم میبینیم. بله. و خب این خودش یه نکته دیگه. و نکته دیگه اصلا شکل معلولیت توی دنیای جادوگریه. این که اصلا چطور بهش نگاه شده. ما چند تا آدمی داریم که درگیر معلولیت ها و واضح ترین آدمی که میبینیم مودیه و در کنارش دیگه کیو میبینیم؟ شما کسی دیگه ای رو یادتون میاد؟
درگیر یک مشکل جسمی باشه و با این مشکل جسمیه هی به زندگیش ادامه بده، به بخشی از خودش باشه به جز موهای چرب اسنیپ. گزینه دیگه کبد چرب شاید مثلا موهاش تاثیر میذاره. کبد چرب که احتمالاً نویل داشته ولی یا دادلی، ولی شاید خود دامبلدور رو بشه گفت توی کتاب ششم که بله انگشتش دستش آره انگشت آره نه دست کاملش بود دیگه، یعنی مچ دست به پایین بودش. آره من همینجور دارم فکر میکنم ببینم آیا کسی دیگری هم میبینیم. ما فکر میکنم روفوس اسکریمجیور هم، یعنی وزیر سحر و جادوی آخر پیش از قدرت گرفتن وزارت سحر و جادو توسط ولدمورت، روفوس اون هم معلولیت داشتش. اون هم معلولیت داشت و چون اونم همکار مودی بود دیگه، اونم آرور بودش، اونم معلولیت داشت. فکر میکنم، مطمئن نیستم، فکر میکنم از ناحیه پا معلولیت داشتش، ولی کسی دیگه ای رو به خاطر نمیارم توی این کانسپت، این شخصیت هایی که بهشون پرداخته شده که دچار معلولیت باشن. به خاطر این گفتم که مثلا خب ما یکی از قدرتمندترین جادوگرها رو با معلولیت هایی میبینیم مثل بینایی، مثل پا، و این آدم خیلی قدرتمنده. در کنارش من همیشه به این فکر میکنم که من قطعا انگلستان زندگی نمی کردم، ولی میدونم که نگاه به معلولیت توی جامعه ما خیلی نگاه معلولیت و بیماری خیلی نگاه اشتباهیه در اکثر مواقع. من یه موقع‌هایی که یه پرونده‌ای رو خودمون کار میکنیم و مثلا قاتل در انتهای عمرش سرطان میگیره، همیشه میگم که این رو در نظر بگیرید که سرطان نمیدونم عقوبت گناه نیست، به خاطر کاری که کرده این بلا سرش نیامده، و به خاطر این نگاهه که حداقل توی جامعه ما به بیماری ها و به معلولیت ها وجود داره. همیشه مودی برای من شخصیت محبوبی بوده که یک آدمی که درگیر معلولیت چقدر اینجا باحاله، چقدر متفاوته. به خاطر این پرسیدم ازتون، انقدر برای من جذاب مودی نسبت به بقیه شخصیت هایی که میبینیم توی مجموعه کتاب ها و فیلم ها. و چقدر تواناست. خیلی جالبه چون واقعا ببین معلولیت به هر حال چیزی هستش که تمام کشورها و جوامع باهاش دست و پنجه نرم میکنن و حالا یه بخشیشو مرضیه اشاره کرد، این که معلول شدن یک نفر باعث بشه اون طرف خودش رو از جامعه جدا بدونه اتفاق جالبی نیست دیگه و خب چیزیه که چندان تو جامعه ما خیلی بهش پرداخته نشده حقیقت و که امیدوارم بهتر بشه. حالا یه سوالی هم که برای من پیش میاد اینه که تو داستان خیلی واضح اشاره کرده که اینا بیماری‌های ماگلی رو میتونن درمان کنن، چرا نمیان کمک کنن به نمیان دیگه، مگه ماگلا به اونا کمک میکنن که اینا کمک کنن؟ خیلی امر دو طرفه ایه. کمکی از ما بخوان اونا. فکر میکنم تو اپیزود 1 خودت یه جورایی به این شکافه اشاره کردی امید دیگه، که این شکافه دیگه تبدیل داره به دره میشه. شکافی که بین جامعه جادوگری و ماگلی هستش خیلی زیاد شده و طی قرون متوالی از زمان تصویب قانون رازداری تا به امروز این شکافه هر روز بیشتر شده و ترس دو جانبه ای هم وجود داره دیگه. یه جورایی هم ماگل ها از جادوگر ها میترسن، هم جادوگر ها هم ماگل ها میترسن دیگه و خب این چیزیه که به نظر من نذاشته دیگه تا الان. آره کلا که خودم سوال نشده همینجوری بامزه است، جالبه. به هر حال همین که این داستان اصلا نوشته شده خیلی برای من با ارزشه، همونجوری که هم خودتون هم اشاره کردین که رولینگ تا اینجای کار پیش رفته بهش فکر کرده، برای خودش دغدغه بوده که تو داستان مستقیما تو جاهای مختلف استفاده شده، خیلی
جالبه و برای من با ارزشه که نویسنده مورد علاقه‌ام به این چیزا هم توجه میکنه. ما تا اینجا اومدیم. حالا من فکر میکنم که ما از بیماری و معلولیت گفتیم، فکر میکنم که جاش باشه که از درمان هم توی جامعه جادوگری صحبت کنیم و میدونیم که جامعه جادوگری بریتانیا بیماریهاش در بیمارستان سوانح جادویی سنت مانگو به درمان میرسه که یک بخش خصوصی هستش این بیمارستان سوانح جادویی سنت مانگو. سنت مانگو توی اواسط 1600 قرن 1600 یا قرن 17 میلادی توسط هیلری یا شفادهنده‌ای به اسم مانگو بونهام تأسیس میشه و به خاطر خدماتی که انجام داده لقب سنت میگیره یا سنت میگیره، مقدس، که در واقع اسم بیمارستان هم از روی همین گرفته شده، سنت مانگو هاسپیتال فور ماجیکال مالادیز اند اینجوریز. این آقای یه نکته جالبی که اسم این آقای مانگو بونهام داره اینه که واسه من خیلی جالبه، این که بونهام من رو یاد خانم هلنا بونهام کارتر عزیز میندازه که نقش بلاتریکس لسترنج هم در مجموعه فیلم ها بازی کردن. بیمارستان توی لندن کشور انگلستان واقع شده. 5 طبقه داره که هر طبقه اختصاص داده شده به موضوع خاصی. طبقه اول درمان صدمات ناشی از موجودات هستش که توی همین طبقه آقای ویزلی بستری بودن که اگه درست یادم باشه همین طبقه بود، آقای ویزلی توش بستری بودن. بله، که نمادش هم عکس یک دست سفید بر روی یک دهن، یعنی دهن یک جانور جادویی هست، دستی در دهن یک جانور جادویی. حالا اون میتونه مار باشه، میتونه شیر باشه، میتونه مانتیکور باشه یا هر چیزی، ولی طبقه اول اختصاص داده شده به این بخش ماجرا. طبقه دوم حشره‌های جادویی هستش که برای بیماری‌های جادویی که توسط حشرات جادویی به وجود اومدن اختصاص داده شده. طبقه سوم درمان معجون و مسمومیت گیاهی هست، یعنی که احتمالاً نویل میتونسته به خاطر درس خوندن تو کلاس‌های اسنیپ زیاد به این بخش فرستاده بشه، ولی خب شانس آورده که این اتفاق براش نیفتاده. بله. طبقه چهارم شاید غم انگیزترین طبقه این بیمارستان باشه که مخصوص درمان آسیب‌های ناشی از طلسم ها هست که برمیگرده به نفرین ها، اسپل ها، افسون ها، طلسم های سیاه که فرانک و آلیس لانگ باتم پدر و مادر نویل هم توی این بخش بستری هستند و سال هاست که دارن اونجا زندگی میکنن به خاطر کاری که خانواده لسترنج به همراه بارتی کراچ پسر با این 2 کارگاه وزارت سحر و جادو انجام دادن. و طبقه پنجم هم اسمش چایخانه است، یعنی بازدید کننده ها اونجا بوفه و محل نشستن و اینجور چیزا داره. فود کورت. آره، احسن همون قسمته. میرن اونجا میشینن صحبت میکنن. حالا بیماری توانایی اینو داره که با آسانسور جابجا بشه، سوار میشن و میرن اون بالا، یه چایی با هم میخورن، یه سیگاری میکشن، 2 غیبتی میکنن با هم دیگه و بعد پا میشن میان برن سرخونه زندگیشون. این طبقه پنجم اختصاص داده شده به این و همین فکر میکنم که لازم بودش توی این بخش در مورد این هم صحبت کنم. درود بر تو.
مخلص. یادم ویدیو تو اینستاگرام افتادم که اون یارو داره بخش مختلف بهشت و میگه پیامبر فلان تو این طبقه است، یکی حضرت فلان اینجا نیستن، اونا معمولا روزه فرد میرن. خب این قسمت هم به انتها میرسه. فقط یه یادی هم بکنیم از مادام پامفری، دست گلشون درد نکنه، خیلی زحمت کشیدن. دیدم اسمشو نیاوردیم، ربط داره دیگه. آره واقعا مرسی، من یادم نبود حقیقت، خیلی زحمت کشیدن تو این سالها واقعا. انصافا هر سال یه داستانی داشته این بنده خدا، یعنی سال بی داستان نداشته. آره دیوونش کردم بنده خدا رو. خب همه جا ما رو فالو کنین، ویزاردیک سنتر، کامنت بذارین. دمتون گرم که تا اینجا دنبال کردین برنامه رو. داستانم که مثل همیشه میتونین برین توی سایت، خودتون خواستین با جزئیات بخونین. من از طرف خودم خداحافظی میکنم. خداحافظ. مرسی که تا اینجا ما رو همراهی کردین، دمتون گرم. برامون کامنت بذارین، همونجور که امید گفت فالومون کنین جای مختلف و نظر و پیشنهاداتتون رو بهمون بدین. اگر هم جایی دوست داشتین با همون در ارتباط باشین، از هشتگ بیدل میتونین استفاده کنین، چه توی توییتر چه توی سایر شبکه‌های اجتماعی. خوشحال میشیم که نظراتتون رو بشنویم و کامنتاتون رو بخونیم. من قبل از اینکه خداحافظی کنم یک تشکر بکنم از دکتر معنوی هری در زندانی آزکابان که هر 100 صفحه یه بار که شکلات میگرفت میگفت بیا اینو بخور خوب میشی. خیلی کمک کرده بود به روند درمان این بچه در مسیر رویارویی با دمنتورها. و در ادامه به همون بگید که اگر توی دنیای جادوگری بودید چه بیماری رو میساختید، یا اگر نویسنده یک دنیای جادوگری بودید چه بیماری عجیب غریبی رو میساختید توی داستانتون. خیلی با اشتیاق دوست داریم که نظراتتون رو زیر این ویدیو ببینیم و خیلی ممنونیم که با ما تا اینجا همراه بودید. امیدواریم که همیشه خوشحال باشید. از طرف من خداحافظ. خداحافظ. خداحافظ.